آیا میدونستید برای تعیین جنسیت جنین خودتون روش‌هایی وجود داره، هم در طب سنتی و هم در علم پزشکی روز؟ روش‌هایی مثل IUI و IVF. شاید این رو تا به حال نمیدونستید. اگر میخواید از جزئیاتش باخبر بشید، در این ویدیو تا انتها با من همراه باشید تا این مطلب جذاب رو سیر تا پیاز متوجه بشید. سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما دوستان عزیزم. پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار میگیرم. مثل همیشه یادتون نره که لایک، کامنت و سابسکرایب به من انرژی میده برای تولید محتوای بیشتر. اگر از موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خوشتون میاد یا میتونه براتون کاربردی باشه، در قسمت کامنت ها حتما من رو از نظرات ارزشمندتون بی‌نصیب نذارید. ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید، برای خانواده‌تون بفرستید و چنل رو به اشتراک بذارید تا به خانواده ما بپیوندن و سطح آگاهی اونها هم بالا بره. شاید هر یک از ویدیوهای ما بتونه یکی از مشکلات بزرگ اونها رو حل بکنه و شمایی که این چنل رو معرفی میکنید باعث اون هستید. در گذشته افراد نمیتونستن یا حتی نمیتونستن باور بکنن که میشه جنسیت جنین رو قبل از بارداری تعیین کرد و به دلخواه اون رو انجام داد. در طب سنتی یک سری شایعات یا یک سری تئوری هایی بوده و هست که اونها رو مطرح میکنم، اما علم روز پزشکی هم در این زمینه جا نمونده. شاید شنیده باشید که به طور معمول شانس پسر یا دختر شدن جنین 50-50، اما آیا تا به حال به این فکر کردید که تعیین جنسیت جنین قبل از حاملگی میتونه ممکن باشه یا آیا میشه در جنسیت جنین تأثیر بذاریم؟ زوجها با روش‌های علمی و پزشکی میتونن قبل از بارداری جنسیت جنین خودشون رو تعیین بکنن و برای دختر یا پسر بودن اون تصمیم گیری بکنن. جل الخالق، عجب علمیه این علم پزشکی. تصمیم گرفتن برای تعیین جنسیت بچه قبل از بارداری فرایند بسیار جذاب و هیجان انگیزیه. در اینجا میخوایم روش‌های تعیین جنسیت قبل از بارداری رو بررسی بکنیم و میزان نتیجه بخش بودن و قابل اطمینان بودن این روش رو با هم بشناسیم. برای تعیین جنسیت قبل از بارداری آیا تضمینی هست؟ در جواب این سوال باید بگم که روش‌ها و راه‌های مختلفی برای تعیین جنسیت قبل از بارداری وجود داره و با کمک علم و پیشرفت‌ها حاصل شده، اما این روش‌ها هنوز هم در حال گسترش یافتن و بیشتر شدنن. این روش‌ها رو میتونیم به چند دسته روش‌های خانگی، روش‌های پزشکی و روش‌های سنتی برای انتخاب جنسیت جنین دسته‌بندی بکنیم، اما نمیتونیم بگیم که این روش‌ها تضمینی هستن، اما میتونیم اثرات جدی اون رو منکر نشیم و با توجه به تحقیقاتی که انجام شده اونها رو اعتراف بکنیم که میتونه اثرات بسیار جدی بذاره بر تعیین جنسیت جنین. 1. روش خانگی و غیر تهاجمی تعیین جنسیت قبل از بارداری. یکی از این تکنیک ها رو که با روش شتلز مینامن، تکنیک های دیگر ویلان و بیبی داست نام دارن. این موارد تکنیک های خانگی هستند که بر زمانبندی مقاربت متکی هستند و از روش‌های جهت تعیین چرخه قاعدگی و زمان تخمک گذاری در اون استفاده می‌کنند. برای مثال در روش شتل از دهه 1960 که وجود داشته، برای تعیین جنسیت قبل از بارداری استفاده میشد. با استفاده از نکات ذکر شده در این روش امکان تعیین جنسیت قبل از بارداری برای دختردار یا پسردار شدن وجود داره. در این روش نوع اسپرم و ویژگی هایی که دارن، زمان مقاربت و عوامل دیگری مثل موقعیت جنسی، pH مایعات بدن مورد مطالعه قرار میگیره تا تعیین بکنه که چه چیزی ممکنه روی اولین باری که اسپرم به تخمک میرسه تأثیر بذاره. به هر حال اسپرمی که تخمک رو بارور میکنه در نهایت جنسیت کودک رو تعیین میکنه. در نهایت حاصل این مطالعات روشی بود که این عوامل رو در نظر میگیره و تمام این تحقیقات و نتایج اون رو در قالب کتابی با عنوان شتلز، چگونه جنسیت کودک خود را انتخاب بکنید، چاپ شده و دائما در حال بروز رسانی و تکمیل شدنه. روش‌های ویلان و بیبی داست هم تقریبا از تکنیک و روش مشابه شتل برای
تعیین جنسیت استفاده میکنن. در نهایت با وجودی که هنوز هم افراد بسیار زیادی در دنیا از این تکنیک برای تعیین جنسیت استفاده میکنن، اما تحقیقات کامل و جامعی در خصوص تأثیر تضمینی این روش برای تعیین جنسیت بارداری وجود نداره. اگر علاقه‌مند بودید حتما کتاب شتلز رو مطالعه بفرمایید. اما در روش دوم، روش‌های کلینیکی که داریم برای تعیین جنسیت قبل از بارداری، علاوه بر روش‌های خانگی، تکنیک‌های دیگری هم برای تعیین جنسیت قبل از بارداری وجود داره. این موارد روش‌های کلینیکی تعیین جنسیت قبل از بارداری هستند که به صورت علمی و تخصصی جنسیت نوزاد رو تعیین می‌کنن و دقت بالایی هم دارن. از جمله این روش‌ها میتونیم به روش تعیین جنسیت قبل از بارداری با روش PGD، تعیین جنسیت به جنین با روش IUI و تعیین جنسیت با روش IVF اشاره بکنیم. اما در مورد سایر روش‌ها در طب سنتی یک سری اصول و نکات برای تعیین جنسیت بچه قبل از بارداری وجود داره که در اون برخی از موارد مؤثر در نحوه رسیدن اسپرم به تخمک و مواردی از این دست هستند که بر این موضوعات تاکید میکنن و یکی از روش ها نیز جدول چینی تعیین جنسیت قبل از بارداریه. کیت های انتخاب جنسیت هم گزینه دیگه برای تعیین جنسیت قبل از بارداری جنین هستن. با این حال میزان موفقیت آمیز یا مؤثر بودن هر یک از این روش ها با هم متفاوته و هنوز هم جای بحث و بررسی داره. اما نحوه تعیین جنسیت در دوران بارداری به چه صورتیه؟ جنسیت کودک شما به ابتدایی ترین روش در لحظه برخورد اسپرم با تخمک در زمان بارداری تعیین میشه. تخمک های یک زن از نظر ژنتیکی با کروموزوم X ماده کدگذاری شدن. از طرف دیگه مردها میلیون ها اسپرم در طول انزال تولید میکنن. تقریبا نیمی از این اسپرم ها ممکنه با کروموزوم X کدگذاری بشن، در حالی که نیمی دیگر از اونها حامل کروموزوم Y هستن. اگر اسپرمی که تخمک رو بارور میکنه حامل کروموزوم Y باشه، نوزاد حاصل احتمالاً XY رو به ارث میبره که ما اون رو با پسر بودن مرتبط میدونیم. اما اگر اسپرمی که تخمک رو بارور میکنه حامل کروموزوم X باشه، نوزاد حاصل احتمالاً XX رو به ارث میبره که ما این رو به معنای داشتن یک دختر میدونیم. البته این بستگی به کلی ترین درک از چیستی جنسیت و چگونگی تعریف اون داره. با این حال تعیین جنسیت نهایی جنین در یک بارداری طبیعی از همون ابتدا ممکن نیست و تست بارداری هم تنها باردار بودن یا نبودن رو مشخص میکنه و برای تعیین جنسیت والدین باید تا پایان 3 ماهگی منتظر بمونن. تعیین دقیق جنسیت جنین با تغذیه، رژیم غذایی یکی از گزینه‌های مؤثر در تعیین جنسیت قبل از بارداریه. این مورد باید قبل از بارداری بر اساس چیزی که میخواید از دکتر زنان در مورد رژیم غذایی خودتون سوال بکنید و ببینید که برای دختردار شدن یا پسردار شدن چه غذاهایی رو باید مصرف بکنید و چه رژیمی داشته باشید. برای پسردار شدن بر اساس یک سری مطالعات مشخص شده بین دریافت کالری بیشتر و پسردار شدن ارتباط وجود داره. البته این به معنای دریافت وعده‌های غذایی بیشتر نیست. مصرف پتاسیم یکی دیگر از مواردیه که میتونه روی پسر شدن جنین تأثیر بذاره. در یک رژیم پسرانه میتونید از موز، سیب زمینی و لوبیای سفید استفاده بکنید. مصرف بیشتر غلات صبحانه هم میتونه روی تعیین جنسیت قبل از بارداری برای پسردار شدن تأثیر داشته باشه. در کل برای پسردار شدن توصیه میشه که غذاهای قلیایی بیشتری مصرف بکنید. مصرف میوه ها و سبزی های تازه، افزایش مصرف غذاهای حاوی پتاسیم مثل ماهی سالمون و آووکادو، افزایش مواد غذایی با خاصیت قلیایی بالا مثل مرکبات، سبزیجات ریشه دار و آجیل میتونه در این زمینه توصیه بشود. اما در یک رژیم پسرانه توصیه میشه که تا جای ممکن از مصرف محصولات لبنی پرهیز بشه. محققان معتقدن افزایش سطوح گلوکوز خون میتونه به نفع پسردار شدن بشه. برای دختردار شدن باید چی بخوریم؟ برای تعیین جنسیت قبل از بارداری برای دختر شدن باید یه رژیم دخترونه داشته باشید. توصیه میشه که برای داشتن فرزند دختر تا جای ممکن باید اسیدیته بدن خودتون رو افزایش بدید. غذاهایی که تصور میشه مصرف اونها برای داشتن فرزند دختر شانس بیشتری به ارمغان بیاره، مثل
غذاهای دریایی به ویژه ساردین و ماهی آزاد، نه سالمون، لوبیا، بادام‌ها، سبزی‌های تیره و برگدار، کلم بروکلی، محصولات لبنی به شدت توصیه میشه مثل شیر، پنیر و ماست، تخم مرغ، سیب، اسفناج، کره بادام زمینی. در رژیم دخترانه‌ای که در یک مطالعه در سال 2008 تعیین شد، توصیه میشد که مادرانی که قصد داشتن فرزند دختر داشته باشن در رژیم غذایی خودشون منابع غنی از منیزیم و کلسیم رو بگنجونن. از طرفی به زنان توصیه میشد که مصرف غذاهای قندی رو بذارن کنار و مقادیر زیادی فیبر، پروتئین و چربی‌های سالم دریافت بکنن. تغییر pH واژن چه تأثیری میتونه روی جنین داشته باشه؟ روش‌های مختلفی برای تعیین جنسیت جنین وجود داره. برخی از این روش‌ها با اندازه‌گیری تغییر pH هستش. تعیین جنسیت با جوش شیرین میتونه تعیین بکنه که چند درصد در واقع پسر هستش جنین شما. یکی از مواردی که میتونه در تعیین جنسیت نوزاد قبل از بارداری بر اساس روش شتل موثر باشه، توجه به pH واژن و رحمه. اسپرم محیط‌های قلیایی‌تر رو دوست داره. برای پسردار شدن باید محیط قلیایی باشه. یکی از روش‌هایی که به منظور تغییر pH واژن توصیه میشه، استفاده از جوش شیرین برای پسردار شدنه. اساس این روش دوش گرفتن با 2 قاشق غذاخوری جوش شیرین در 2 لیتر آبه. دوش گرفتن باید قبل از هر آمیزش انجام بشه. این روش‌ها البته 100% قطعی نیستن، اما میتونن تأثیرات مثبتی در روند انتخاب جنسیت جنین داشته باشن. همچنین با ارگاسم هم میتونیم این کار رو کنترل بکنیم. روش دیگری که میتونه به قلیایی تر کردن محیط واژن کمک بکنه زمان ارگاسمه. بر اساس روش شتل، زوجهایی که برای پسردار شدن میخوان اقدام بکنن در زمان رابطه، ابتدا اگر زن به ارگاسم برسه بهتره. زمانی که زن ابتدا به ارگاسم میرسه، ترشحات اون میتونن موجب قلیایی تر شدن محیط واژن و رحم بشن و همین امر میتونه به حرکت بهتر اسپرم حاوی کروموزوم ایگرگ در امتداد تخمک کمک بکنه. اما همونطور که با جوش شیرین میشه جنسیت جنین رو تعیین کرد، با سرکه هم میشه، چون همونجوری که گفتیم برای پسردار شدن باید محیط واژن قلیایی باشه و برای دختردار شدن باید اسیدی باشه. برای دختردار شدن بهتره که محیط واژن اسیدی باشه و به همین دلیل باید از سرکه استفاده کرد تا شانس دختردار شدن افزایش پیدا بکنه. برای این منظور میشه که قبل از هر بار آمیزش از دوشی حاوی 1 لیتر آب و 2 قاشق غذاخوری سرکه سفید استفاده بکنید تا به این ترتیب محیط واژن اسیدی تر بشه. نکته مهمی که در این متد به اون باور دارن اینه که اسپرم XX نسبت به اسپرم XY قوی تره و در شرایط اسیدی قابلیت پایداری و زنده موندن بیشتری داره. به همین دلیل در محیط اسیدی قوی تر XY از بین میره و فقط XX باقی میمونه که در نتیجه دختردار خواهید شد. بهترین زمان رابطه برای پسردار شدن نزدیک به زمان تخمک گذاریه و بعد از اونه. در صورتی که برای دختردار شدن میخواید اقدام بکنید تا 3 روز قبل از تخمک گذاری اگر تلاش بکنید شانس بیشتری خواهید داشت. اما با روش PGD، یکی از روش‌های قابل اطمینان و تضمینی برای تعیین جنسیت قبل از بارداری، استفاده از روش PGD. این تکنیک تشخیص ژنتیکی پیش از لانه‌گزینیه که در اون یک اسپرم منفرد در یک نوع لقاح آزمایشگاهی به نام ICSI تزریق داخل سیستوپلاسمی اسپرم در تخمک کاشته میشه. سپس یک سلول جنین در حال رشد برای تعیین جنسیت قبل از قرار داده شدن در رحم مادر مورد آزمایش قرار میگیره. اساس این روش به این صورته که از اونجایی که اسپرم‌های XY کمی سبکترن، میتونن با استفاده از سانتریفیوژ یا سایر روش‌های جداسازی اونها رو پردازش و جدا بکنن و سپس از این راهکار برای تعیین جنسیت پسر قبل از بارداری یک راه تضمینی رو ایجاد بکنن. اما در این مورد روش IUI رو هم داریم که این روش یک روش کمک باروری آزمایشگاهیه که باز هم در اون از لقاح مصنوعی استفاده میشه. به این روش میکروسورت هم گفته میشه. اساس این روش هم جداسازی اسپرم و مرتب سازی اون بر اساس محتوای ژنتیکی اونه. با استفاده از ماهیت اسپرم که آیا XY یا XX، این اسپرم ها با استفاده از روش های جداسازی مثل سانتریفیوژ جدا شده جدا میشن و از اون برای بارداری هدفمند استفاده میشه.
و اما IVF هم یک روشیه که برای تضمین اینکه شما دختر یا پسردار بشید وجود داره. در این روش لقاح آزمایشگاهی IVF انجام میشه. به چه صورتی؟ این روش شامل کاشت جنین دختر یا پسر در رحم مادره و اساس اون گزینه‌های پیشرفته‌ای مثل مرتب سازی اسپرم و غربالگری ژنتیکی قبل از کاشته تا به این ترتیب جنسیت جنین قبل از لقاح و بارداری تعیین بشه. با این حال این گزینه گرونه و در برخی از کشورها هم غیر قانونیه. این عمل دارای طیف گسترده‌ای از مفاهیم اخلاقی، مذهبی، قانونی و اجتماعی و انجام IVF برای تعیین جنسیت قبل از بارداری لزوماً یک تصمیم صرفاً پزشکی محسوب نمیشه و باید ابعاد مختلفی رو در نظر گرفت. در کل هرچی روش تضمینی تر بشه در کشورهای مختلف از نظر قانونی محدودتر میشه، چرا که اگر در کشوری تعداد پسرها بیشتر بشه یا دخترها بیشتر بشه، غیر قابل کنترل بشه، در اون صورت قطعا باعث به وجود اومدن هرج و مرج میشه و همه چی باید طبیعی پیش بره. ولی خب اینها روش‌هایی که وجود داره و ما به سمع و نظر شما رسوندیم. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت باشید. اگر تصمیم به فرزنددار شدن گرفتید، فرزند سالمی هم داشته باشید و اون رو سالم بزرگ کنید و سالم بار بیارید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.